Bonjour mes chers amis, j'espère que vous allez bien. comme toujours امیدوارم که حالتون خوب باشه و مثل همیشه عالی باشید. امروز قراره که باز قسمت 19 اون 800 جمله کوتاه رو که مخصوص مکالمه هست که در خلال این جمله ها من کلی در مورد نکات گرامی هم صحبت میکنم، واژگان جدیدتری رو هم به شما میگم، پس حتما یادداشت برداری میکنید. یه کمی این روزها وضعیت ما توی کشور خیلی، وضعیت اینترنت خیلی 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 کاتاستروفیک، اسکاندالو، افتضاح شده متاسفانه. میدونید که وی پی اینی نیست، یا اگر هست سرعت خیلی پایین، اینترنت وحشتناکه. یعنی این ویدیویی که من دارم برای شما میگیرم 10-12 ساعت طول میکشه تا آپلود بشه توی یوتیوب. قبلا تا 5 دقیقه 10 دقیقه یه رو، الان 12 ساعت 10 ساعت طول میکشه این ویدیو بیاد روی کانال من شما تماشا بکنید. اونایی که توی ایران هستن متاسفانه این مشکل اکثرا دارن و امیدوارم که بیشتر از هم این روزها حمایت بکنیم. واقعا ساختن ویدیو الان خیلی سخت شده. خب بریم که جمله اول رو داشته باشیم. بچه‌ها ایس پلان دو بروی، ایس پلان دو بروی یعنی از سر صدا شکایت کرد. فعل خیلی مهمه، دو ضمیره سو پلاندر دو quelque chose یا حتی سو پلاندر دو quelqu'un، یعنی از چیزی کسی گله کردن یا شکایت کردن. حتی میتونه شکایت معنی واقعی باشه. شما میره از دادگاه اگه کسی شکایت میکنه، مثلا je me suis plaint de mon voisin، je me suis plaint de mon voisin یعنی از همسایم شکایت کردم parce que il fait du tapage، il fait trop de bruit، خیلی قیل و قال میکنه، خیلی سر صدا میکنه مثلا. پس سوپلان این فعل دو ضمیره است که میبینید فعل دو ضمیره گذشتهشون با اتر صرف میشه. اگر اون ویدیوی من در مورد دو ضمیره ها رو ندیدید و تازه اومدید تو این کانال، توصیه میکنم حتما اون ویدیو در مورد افعال دو ضمیره رو ببینید که چرا ساخته میشه و چجوری ساخته میشه، چه معانی داره. بریم جمله دوم. ایلا اون quarantaine d'années. بچه‌ها یعنی چی؟ یعنی اون حدوداً 40 ساله است، 40 سال داره. اول تو زبان فرانسه سن رو با avoir میگیم، مثل فارسی. مثلا من 10 سال دارم، من 20 سال دارم، من 50 سال دارم. خب با avoir میگیم. به جای اینکه بگیم il a à peu près 40 ans، à peu près یا il a environ 40 ans مثلا، میگیم که 40 سال داره، از اصطلاح پیشرفته تر quarantaine استفاده میکنیم و مؤنث. این quarantaine دو حدوداً 40 تا. ببینید صفت چیزها، این اصطلاح ها از 10 تا شروع میشه. مثلا دهم داریم، 12هم داریم، زیاد است. 12هم داریم، مثلا میگیم که این دیزن حدوداً 10 تا، اون دوزن، این وانتن مثلا حدوداً 20 تا، این ترانتن حدوداً 30 تا و این کوانتن یعنی حدوداً 40 تا. همینجوری میرید تا حالا این سانتن داریم مثلا، یعنی حدوداً 100 تا. خوب اینا رو خوب یاد بگیرید. پس ایلا این کوانتن دنه یعنی حدوداً 40 سال داره. جای دیگه هم استفاده میشه، فقط برای سن و اینا نیست. مثلا میخوام بگم که من معلم حدوداً 40 تا شاگرد دارم، میگم j'ai une quarantaine d'élèves. من حدوداً 40 تا ماشین دارم، j'ai une quarantaine de voitures. البته dans le rêve، توی رویا. il a une quarantaine d'années، او 40 سال داره. elle a à peu près mon âge، elle a à peu près mon âge. il a mon âge، elle a mon âge، او سن من رو داره. اما منظور اینه که هم سن و ساله. ما که تقریبا هم سن و ساله، میتونیم elle a à peu près mon âge، elle a à peu près mon âge یعنی تقریبا هم سن و سال منه. il fait à peu près ma taille. حالا شما فکر کنید که میخواید اندازه رو یا قد رو بگید، از کلمه لتای، این دوتا الاش تلفظ نمیشه. لتای یعنی سایز، هم در مورد لباس اونجور چیزا میگیم، هم در مورد اشیا میگیم، هم در مورد قد آدما میتونیم بگیم، ولی از فعل فعل استفاده میکنیم. خب بگیم اون آقای تقریبا هم قد منه، میگم il fait à peu près ma taille. اگه یه خانم باشه elle fait à peu près ma taille یعنی تقریبا هم قد من، هم اندازه منه. tu veux un autre morceau de gâteau، tu veux un autre morceau de gâteau، یه تیکه دیگه کیک میخوای؟ یه کسی اومده خونتون یا یه جایی شما دعوتش کردید، میگه یه تیکه دیگه کیک میخوری، میل میکنی، tu veux un autre morceau de gâteau. کلمه لو morceau یعنی تکه، تکه هر چیزی. مثلا یک تکه گوشت میگیم un morceau de viande، un morceau de poulet یه تیکه مرغ، یه تیکه کیک un morceau de gâteau. autre هم صفت بچه‌ها. tu veux un autre morceau de gâteau صفت نامعین، بهش میگیم adjective indéfini فرانسه، یعنی اینکه نامعینه. tu veux un autre morceau de gâteau، یه تیکه دیگه کیک میخوای؟ ça suffit pour aujourd'hui، ça suffit pour aujourd'hui برای امروز بسه. ça suffit فعل suffire، فعل گروه سوم، یعنی کافی بودن. ça suffit pour aujourd'hui برای امروز بسه. est-ce que tu es d'accord qu'on s'arrête ici pour aujourd'hui؟ آیا موافقی که همینجا وایسیم، همینجا توقف کنیم، همینجا بسه؟ در مورد هر موضوعی میشه گفت.
بکنید یک کاری رو دارید انجام بدید، مثلا دارید درس میخونید، کلاس دارید، چه میدونم هر چی. برای امروز کافیه، بحث دارید، جلسه دارید. Ça suffit pour aujourd'hui؟ شما میگید oui, ça suffit pour aujourd'hui. یا مخالفید میگید non, continuons encore. continuons encore. یعنی باز ادامه بدیم. Et si on allait nager؟ بچه‌ها این ساختار رو خوب گوش کنید، خیلی مهمه. Et si on allait nager یعنی چی؟ یعنی نظرت چی بریم شنا؟ وقتی شما به کسی یه پیشنهادی میخوایم بدی، از عبارت اسی به علاوه ضمیر به علاوه فعلمون میبریم به امپرفه، ولی اصلا زمانش امپرفه نیست، ولی امپرفه نوشته میشه. اسی اون علی نژه یعنی بریم شنا. اینجا امپرفه معنی آینده داره، یکی از ساختارهای کاربردهای فعل در واقع زمان امپرفه هستش. اسی اون علی مانژه بریم غذا بخوریم. اسی اون پرله ان فرانسه فرانسه صحبت کنیم. ببین از این ساختار چقدر ما میتونیم استفاده کنیم برای پیشنهاد دادن. pour faire une proposition on peut utiliser cette formule. از این فرمول میتونیم استفاده کنیم. پس اسی علاوه ضمیر فعلمون رو میبریم به امپرفه، ولی اصلا معنی امپرفه نداره. اسی اون علی نژه به جای نژه شما 10 تا فعل دیگه بذارید، ببینید چی میشه، جمله های جدید یاد بگیرید. کانتی دو دوما، اینم از اون اصطلاح خفنه بچه‌ها. کانتیل دو سطحش بالاست. کانتیل دو، کانتیل دو ما میگیم نظرت چیه در مورد فلان چیز. کانتیل دو، کانتیل دو دوما فردا چطور، نظر در مورد فردا چطور، فردا اوکیه، فردا بریم مثلا سینما، فردا بریم مثلا فلان کار رو انجام بدیم. کانتیل دو یعنی نظرت چیه درباره. کانتیل دو دوما، کانتیل دو دوما فردا چطور. Il s'apprête à partir pour Washington یا واشنگتن. Il s'apprête à partir pour Washington. s'apprêter à faire quelque chose بچه همون پرت هست، یعنی حاضر شدن، یعنی داره آماده میشه، مهیا میشه بره به واشنگتن. پختیق پور، حرف اضافه پختیق هم ا هست هم پور میتونه باشه. اصطلاحاً یعنی قراره بره واشنگتن، داره خودش آماده میکنه بره به واشنگتن. و s'apprêter à faire quelque chose یعنی در واقع آماده شدن، مهیا شدن برای انجام کاری. مثلا میگم که je m'apprête à passer mon examen، دارم خودم آماده میکنم برم امتحان بدم، یعنی قراره که برم امتحان بدم. s'apprêter à faire quelque chose. Il m'en a parlé en privé. Il m'en a parlé en privé. او در این باره در خلوت با من صحبت کرد. در این مورد خصوصی با من صحبت کرد. این خصوصی در خلوت میشه en privé. خب il m'en a parlé یعنی چی؟ یعنی او در این مورد، آن یعنی در این مورد با من صحبت کرد. Il m'en a parlé en privé. 10h35 ça te convient؟ ساعت 10:35 چطور؟ برات اوکیه؟ برات خوبه؟ ça te convient؟ در جواب شما میگی oui ça me convient. ça me convient یعنی برای من مناسبه، برای من خوبه. یا non ça me convient pas. pas رو میگیم یعنی که نه برای من خوب نیست. 10h35 de quoi s'agit-il؟ چون این اصطلاح بسیار اصطلاح فوق‌العاده‌ای ها. de quoi s'agit-il یعنی موضوع چیه؟ de quoi s'agit-il فعل دو ضمیره و همیشه دو ضمیره یه در واقع. s'agir de حرف اضافهش دوه. ما میگیم موضوع از چه قراره، میگیم s'agir de. پس il s'agit de quoi برعکسش میشه de quoi s'agit-il inversion. il s'agit de quoi یا de quoi s'agit-il. de quoi s'agit-il یعنی موضوع چیه. خب و اون ایلش هم همیشه بچه ایله ها نمیگیم de quoi s'agit-il، همیشه اون ایل غیر شخصیه. en es-tu bien sûr؟ en es-tu bien sûr یا در مورد اون کاملا مطمئنی؟ ما میگیم être sur de quelque chose. حرف اضافهش این سوری که اکسان سیرکومپلکس یعنی علامت هشت داره یعنی مطمئن. میگیم être sur de یعنی از چیزی مطمئن بودن. و چون حرف اضافه دو داره از ضمیر آن استفاده میکنیم. en es-tu bien sûr؟ en es-tu bien sûr یعنی در مورد اون کاملا مطمئنی. soyez prudent sur ce que vous mangez. soyez prudent sur ce que vous mangez یعنی مراقب چیزایی که میخورید باشید. prudent یعنی مراقب بودن، یعنی محتاط بودن، احتیاط کردن به معنا. soyez وجه امری از فعل être یعنی باشید. باشید چی باشید؟ یه صفت میاریم. soyez calme یعنی آروم باشید. soyez silencieux ساکت باشید. soyez prudent محتاط باشید، احتیاط کنید. sur درباره آنچه که سوکه یادتون باشه سوکه آنچه که میخورید. soyez prudent sur ce que vous mangez.
soyez prudent sur ce que vous dites. در مورد اون چیزی که میگید احتیاط کنید، مواظب باشید چی دارید میگید. Avez-vous des idées là-dessus? Avez-vous des idées là-dessus? Là-dessus یعنی در این مورد. به جای اینکه بگیم à ce sujet, à ce propos, à cet égard، میتونیم بگیم là-dessus. Avez-vous des idées là-dessus؟ یعنی در این مورد ایده‌ای دارید؟ نظری دارید؟ Ne te soucie pas du passé. Ne te soucie pas du passé. فعل دو ضمیره با se soucier de quelque chose همون s'inquiéter de quelque chose تقریبا، یعنی نگران چیزی بودن. نگران گذشته نباش، گذشته رو رها کن. Laisse tomber le passé. Laisse tomber le passé. Ne te soucie pas du passé. نگران گذشته نباش. Comment dit-on ça fait en anglais? Comment dit-on ça fait en anglais؟ چون این ساختار رو ببینید. میخوایم با یک انگلیسی داریم صحبت میکنیم که یا یک فرانسوی که یا یک انگلیسی که فرانسه هم بلده. میخوام بگم این کلمه صفحه تو انگلیسی چی میشه؟ خب میگیم comment dit-on، چطور میگن؟ comment dit-on یعنی چطور میگن صفحه در انگلیسی؟ تو انگلیسی صفحه رو چجوری میگن؟ صفحه یعنی میشه. مثلا میگیم که صفحه 30 یورو میشه 30 یورو. مثلا تو قیمت دادن استفاده میشه. Comment dit-on ça fait en anglais؟ به جای صفحه هر کلمه‌ای میتونیم بذاریم. Comment dit-on pomme de terre en français en anglais؟ یعنی این که سیب زمینی توی انگلیسی چی میشه؟ Quelle est ton impression à propos de ça؟ Quelle est ton impression à propos de ça؟ یعنی در موردش نظر احساست چه حسی داری؟ Quelle est ton impression؟ impression یعنی احساس. À propos de ça یعنی در این مورد. Je suis sur le point de partir d'ici. Être sur le point de یعنی در شرف انجام کاری بودن، در حال انجام کاری بودن، یعنی چند ساعت دیگه یا چند روز دیگه، خیلی آینده نزدیکه. Je suis sur le point de partir d'ici دارم از اینجا میرم برای همیشه. partir d'ici. Je suis sur le point de partir d'ici. J'en suis pas certain یعنی در این مورد مطمئن نیستم. اون سوقی که گفتم برای مطمئن، سختن هم همون معناست، یعنی مطمئن. چون اینم حرف اضافهش دو هست پس از ضمیر آن. حالا میخوام بگم نه j'en suis pas certain. اگه میخوام بگم در موردش مطمئنم یعنی هم میتونم بگم j'en suis sûr، هم میتونم بگم j'en suis certain. معنیش میشه je n'en suis pas certain. j'en suis pas certain. در این مورد هنوز مطمئن نیستم. je suis sérieux à ce sujet. je suis sérieux à ce sujet. من در این مورد جدی هستم. je suis sérieux à ce sujet. sérieux. Je m'inquiète pour mon poids. Je m'inquiète pour mon poids یعنی من نگران وزنم هستم. هوا کثیفه، نمیشه رفت بیرون ورزش کرد. Il est très pollué. On ne peut pas sortir pour marcher, pour faire une randonnée, pour faire du sport. Donc, on prend du poids. Et donc, je m'inquiète pour mon poids. وقتی که هوا کثیف باشه بیرون نمیریم، نمیتونیم ورزش پیاده روی کنیم، وزن میگیریم، سنگین میشه. On prend du poids. پس از این جهت من نگرانم. Je m'inquiète pour mon poids. به جای mon poids هر چیزی میتونید بگید. Je m'inquiète pour mon enfant. Pour l'avenir de mon enfant. من نگران آینده بچه‌م هستم. Je m'inquiète pour la situation dans mon pays. من نگران موقعیت کشورم هستم مثلا. یا هر چیز دیگه. C'est l'heure du dîner. C'est l'heure de یعنی زمان فلان کار رسیده. مثلا وقت شام رسیده. C'est l'heure du dîner. C'est l'heure du dîner. dîner اینجا اسمه. Il est temps de rentrer. به جای c'est l'heure میتونیم il est temps هم بگیم. Il est temps de بعدش میتونیم یعنی باید فعل بیاریم. اینجا دیگه باید فعل بیاریم. Il est temps de فعل میاریم بعدش. Il est temps de rentrer. Il est temps de rentrer یعنی وقتش رسیده که برگردیم. وقت برگشتن رسیده. Je pense à mes enfants. Je pense à mes enfants. من به فکر فرزندام هستم. Penser à quelqu'un. J'y réfléchis. یعنی دارم در مورد این دارم به اون موضوع فکر میکنم. فعل قفلشیر هم به معنی همون پانسه است. بچه فرقش چیه؟ پانسه و قفلشیر فرقش اینه که قفلشیر تفکر عمیقه. پانسه یه تفکر معمولی. دارم در موردش فکر میکنم عمیقاً. یعنی چرا میگم ایگرگ؟ چون میگم قفلشیر آ کلکشوز، پانسه آ کلکشوز. پس ضمیرش چون کلکشوز داره میگیم میشه ایگرگ. ایگرگ. ژی رفلشی دارم به اون موضوع فکر میکنم. دارم بهش فکر میکنم. ژی رفلشی. نظرت چیه؟ پیشنهاد قبول میکنی؟ ژی رفلشی. یعنی دارم در موردش فکر میکنم. Je m'en fiche de ton passé. Je m'en fiche de ton passé یعنی من گذشته تو برای من مهم نیست. یه صدا عامیانه از بچه‌ها ولی بین فرانسوی خیلی سوفیشه دو کیکشوز
یعنی هم I don't care انگلیسی اونه که انگلیسی بلدن. یعنی اصلا برام مهم نیست گذشته چی بودی، چی شده. Je m'en fiche de ton passé. Je m'en fiche de ton passé. حتی میتونم بگم je me fiche de ton avenir. یعنی که آینده تو برای من مهم نیست. خب je m'en fiche de ton passé یعنی که گذشته رو گذشته de passé. Je m'en fiche de ton passé. Je m'en fiche de ton passé یعنی گذشته تو برای من مهم نیست. Je me suis levé vers 6 heures. یا je me suis levé vers 6 heures. به جای je m'en suis فرانسوی میگه je me suis. je me suis. Je me suis levé vers 6 heures. یعنی حوالی ساعت 6 صبح از خواب. این حوالی رو بهش میگیم verb. Demain je l'interrogerai à ce propos. Demain je l'interrogerai à ce propos. یعنی فردا در موردش از او سوال خواهم کرد. انتروژه که کم بچه به معنی از کسی سوال پرسیدنه. برای اینکه یک اطلاعاتی رو بگیری. Je l'interrogerai. خب چون دارم میگم demain زمانش آینده. Demain je l'interrogerai à ce propos. من میگم در مورد این موضوع میتونم بگم à ce propos, à ce sujet. Je l'interrogerai à ce propos. J'ai rêvé de toi la nuit dernière. J'ai rêvé de toi la nuit dernière. یعنی دیشب خوابت رو دیدم. دیشب خواب تو را دیدم. همونه. J'ai rêvé de toi. اچھا rêvé de quelqu'un. حتی rêvé de quelque chose. یعنی خواب یا رویای چیزی یا کسی رو دیدم. J'ai rêvé de toi la nuit dernière. یعنی شب قبل بچه نگید hier soir. hier soir میشه دیروز عصر. اما ما خوابیدن میشه la nuit. موقع خوابیدن میشه la nuit شب نه عصر. پس میگیم la nuit dernière دیشب خوابت رو دیدم. بچه اجازه بدین که یه بار دیگه این جمله ها رو فقط فرانسه‌ش رو از اول براتون بخونم تا خوش به حالمون بشه دیگه ها. فقط من فرانسه‌ش رو میخونم. میتونید چشماتون ببندید فقط گوش کنید. یعنی تمرکز concentrez-vous sur ce que vous entendez. یعنی هر چی رو که میشنوید در موردش تمرکز کنید. Il se plaint du bruit و تکرار. Il se plaint du bruit. Il a une quarantaine d'années. Il a une quarantaine d'années. Il a à peu près mon âge. Il a à peu près mon âge. Il fait à peu près ma taille. Il fait à peu près ma taille. Tu veux un autre morceau de gâteau? Tu veux un autre morceau de gâteau? Ça suffit pour aujourd'hui. Ça suffit pour aujourd'hui. Et si on allait nager? Et si on allait nager? Qu'en est-il de demain? Qu'en est-il de demain? Il s'apprête à partir pour Washington. Il s'apprête à partir pour Washington. Il m'en a parlé en privé. Il m'en a parlé en privé. 10h35, ça te convient? 10h35, ça te convient? De quoi s'agit-il? De quoi s'agit-il? En es-tu bien sûr? En es-tu bien sûr? Soyez prudent sur ce que vous mangez. Soyez prudent sur ce que vous mangez. Avez-vous des idées là-dessus? Avez-vous des idées là-dessus? Ne te soucie pas du passé. Ne te soucie pas du passé. Comment dit-on ça fait en anglais? Comment dit-on ça fait en anglais? Quelle est ton impression à propos de ça? Quelle est ton impression à propos de ça? Je suis sur le point de partir d'ici. Je suis sur le point de partir d'ici. J'en suis pas certain. J'en suis pas certain. Je suis sérieux à ce sujet. Je suis sérieux à ce sujet. Je m'inquiète pour mon poids. Je m'inquiète pour mon poids. C'est l'heure du dîner. C'est l'heure du dîner. Il est temps de rentrer. Il est temps de rentrer. Je pense à mes enfants. Je pense à mes enfants. J'y réfléchis. J'y réfléchis. Je m'en fiche de ton passé.
Je m'en fiche de ton passé. Je me suis levé vers 6 heures. Je me suis levé vers 6 heures. Demain, je l'interrogerai à ce propos. Demain, je l'interrogerai à ce propos. J'ai rêvé de toi la nuit dernière. J'ai rêvé de toi la nuit dernière. بچه‌ها اینم سی تا جمله امروز. امیدوارم که یادداشت برداری کرده باشین. ویدیو رو برای دوستانتون شیر بکنید. حمایت بفرمایید اگه خوشتون اومد. حتما لایک بکنید و حتما کامنت و پیشنهاد بگذارید. Merci et à la fois prochaine. Au revoir.